میخوام یه سوال جالب ازتون بپرسم، فکرشو بکنید. یه شرکت بزرگترین اختراع تاریخشو میسازه، اختراعی که میتونسته میلیاردها دلار براش پول بسازه، ولی همون روز اول این اختراع رو مجانی به همه رقیبهاش میده، حتی به اونایی که داشتن باهاش میجنگیدن سر فروش بیشتر. چرا همچون کاری کرده؟ اگه تا آخر این داستان با من همراه باشی جوابش رو با هم پیدا میکنیم. درود به همه دوستان عزیز خانواده وبX24. خیلی خوشحالم امروز هم کنار هم هستیم. اگه تازه با این چنل آشنا شدید خواهش میکنم دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنین، چون هر هفته یه داستان واقعی از یه برند کمپانی یا یه آدم موفق براتون میارم که همراه با درس‌های واقعی کسب و کاره که میتونید همون فردا توی کسب و کار خودتون ازش استفاده کنید. و داستان امروز درباره یکی از معروف‌ترین برندهای ماشینسازی دنیاست به نام ولوو. برندی که امروز وقتی اسمشو میشنویم فقط یک کلمه توی ذهنمون میاد: امنیت و آرامش. ولی این داستان از یه رستوران کوچیک توی استکهلم پایتخت سوئد شروع میشه، جایی که 2 آدم معمولی بدون هیچ سرمایه یه ایده بکر رو وسط میز گذاشتن. نفر اول یه پسر بود به اسم آسار گابریلسون. آسار توی یه روستای کوچیک به اسم کورس برگا توی سوئد به دنیا آمد. خانواده‌اش پولدار نبودن، یه خانواده معمولی بودن. آثار وقتی جوون بود کارهای مختلفی رو امتحان کرده بود. یه مدت تخم مرغ میفروخت، یه مدت هم توی یه کارخونه کبریت‌سازی مشغول به کار و بعدش رفت اقتصاد خوند و وقتی درسش تموم شد رفت توی یه کارخونه بولبرینگ سازی به اسم اسکاف مشغول به کار شد و بعد چند سال شد مدیر فروش کل اون کارخونه. مثل خیلی از جوانهای کشور خودمون که اول با کار ساده استارت میزنن ولی همیشه یه چشمشون دنبال یه فرصت بزرگتره که پیشرفت کنن. اما آثار فقط بلد بود بفروشه. برای همین میرسیم به نفر دوم داستان، آقای گوستاو لارسون. آقای گوستاو برعکس آثار از بچگی عاشق فن و ماشینالات بود و رفت مهندسی مکانیک خوند توی یه دانشگاه خوب توی همون استکهلم و چند سالی هم توی همون کارخونه اسکاف کار کرد. یه روز توی همون رستوران کوچیکی که اول داستان ازش اسم بردیم این 2 نفر همدیگر رو ملاقات میکنن و آقای آثار یه فکر توی سرش بود که ساختن یه ماشین سوئدی بود و آقای گوستاو هم دقیقا همون کسی بود که میتونست این فکر رو با دستاش به واقعیت تبدیل کنه. مثل وقتی توی یه محل یه نفر بلد مغازه بچرخونه و یه نفر دیگه بلد یه جنس خوب بسازه. وقتی این 2 نفر با هم شریک بشن و ادغام بشن از هر دوتاشون یه کسب و کار حرفه‌ای و پرسود ساخته میشه. توی اون سالها بازار ماشین توی سوئد پر بود از ماشین‌های وارداتی آمریکایی مثل فورد و چند تا برند دیگه. هر کدوم از این ماشین‌ها برای تبلیغ و فروش بیشتر یه چیزی میگفتن. یه نفر میگفت که خودروهای من سریع‌تره، یکی میگفت خودروهای من شیک و خاص‌تره، یکی میگفت خودروهای من ارزون‌تر و اقتصادی‌ترن، مناسب قشرهای مختلف جامعه است. ولی هیچ کدومشون واقعا برای جاده‌های برفی و زمستون‌های سرسخت سوئد ساخته نشده بودن. اینجا یه اصل علمی توی دنیای بازاریابی است به اسم جامعه پرسرصدا. این اصل میگه وقتی بازار پر میشه از حرف‌های مختلف و همه همزمان دارن داد میزنن که من بهترینم، ذهن مشتری دیگه هیچ کدومش رو درست نمیشنوه و قاطی میکنه و دیگه نمیتونه خیلی خوب انتخاب کنه. مثل وقتی که توی یه بازار شلوغ 10 تا مغازه همزمان دارن داد میزنن که محصولات ما بهتره، محصولات ما قیمتش ارزونتره، بیاین از ما بخرین. مشتری گیج میشه و اصلا هیچ کدومشو به خاطر نمیسپاره، به خاطر همین رد میشه و میره. و آقای آثار و گوستاو همین رو توی بازار ماشین سوئد مشاهده کردن. برای همین به جای اینکه مثل بقیه داد بزنن، تبلیغات بیشتری کنن که ماشین ما بهتره، رفتن سراغ یه نقطه ضعف مشخص و ساده بازار خودرو در سوئد. یعنی ماشینی بسازن که واقعا برای سرمایه سوئد ساخته شده
و آدما توش در امنیت و آرامش هستن. آقای آثار و گوستاو خودشون سرمایه زیادی نداشتن، برای همین رفتن سراغ همون کارخونه‌ای که هر دوتاشون توش کار کرده بودن، یعنی کارخونه اسکاف، و ازشون خواستن که کمکشون کنن. اسکاف قبول کرد، هم پول داد هم یک کارخونه در اختیارشون گذاشت. یعنی نقطه قوت این دو نفر این بود که قبل از شروع کار توی همون صنعت اعتماد ساخته بودن. برای همین وقتی رفتن دنبال کمک، درها به روشون بسته نشد، بلکه هر کسی به نحوی در این راه بهشون کمک کرد. دقیقا مثل یه مغازه‌دار جوون که چون سالها توی بازار همون حوزه درست و آبرومندانه کار کرده و اعتبار جمع کرده، وقتی میره وام بگیره صاحب مغازه کناری یا حتی بانک محلی بازار بهش اعتماد میکنه. سال 1927 اولین ماشینشو ساختن، اسمشو گذاشتن ولوو. کلمه ولوو یک کلمه لاتینه که این که یعنی من میچرخم. وقتی ماشین رو ساختن دقیقاً چه چیزی میخواستن به مشتری بفروشن؟ اینجا میرسیم به یه اصل مهم دیگه به اسم جایگاه یابی. این اصل میگه وقتی میخوای یه محصولی رو بسازی، کارت فقط ساختن یه محصول خوب و با کیفیت نیست. کارت اینه که یه جای مشخص توی ذهن و حافظه مشتری برای خودت باز کنی. آقای آثار و گوستاو از همون روز اول تصمیم گرفتن ولوو توی ذهن مردم معنی امنیت بده. یعنی همه تصمیم هاشون از طراحی بدنه تا نوع فولاد حول همین یک هدف بود. و 2 سال بعد از شروع کار، درست وقت تازه داشتن سود میکردن، یه رکود اقتصادی بزرگ توی کل دنیا شروع شد. خیلی از شرکت‌های اون دوره از بین رفتن. ولوو چون از همون اول روی یک هدف مشخص تمرکز کرده بود، یعنی کیفیت واقعی، تونست دووم بیاره و از این بحران زنده بیرون بیاد و مسیرش رو ادامه بده. مثل یه مغازه‌داری که وقتی بازار کساده بازم مشتریاش میان، چون میدونن جنسش تقلبی نیست و قیمت‌هاش منصفانه است. همون اعتماد مردم نجاتش میده از بحران بازار. سالها گذشت و ولوو رشد کرد. یه مدیر عامل جدید اومد سر کار به اسم گونار انگلاف. یکی از فامیل‌های همین آقای انگلاف توی یه تصادف ماشین از دنیا رفته بود. همین موضوع باعث شد آقای انگلاف تصمیم بگیره امنیت رو نه فقط یه ویژگی بلکه تنها هویت ولوو کنه، مخصوصا برای ورود به بازار آمریکا. اینجا یه اصل دیگه هم داره اتفاق میفته به اسم اصل ساده سازی پیام. این اصل میگه هر چقدر پیامت ساده تر و متمرکزتر باشه، بیشتر توی ذهن آدما میمونه. ولوو به جای اینکه بگه خودرو ما هم سریعه یا خیلی زیبا و خاصه یا خیلی قیمت ارزونی داریم، فقط و فقط روی یک کلمه تمرکز کرد: امنیت. مثلا یه آرایشگر محل که به جای اینکه بگه من همه کارم، فقط روی تخصصش وقت میذاره، مثلا اصلاح ریش و مو، همین باعث میشه اسمش بیفته سر زبونا. آقای انگلاف دنبال یه مهندسی گشت که بتونه این ادعا رو با یه محصول واقعی ثابت کنه. یه مهندس هوافضا پیدا کرد به اسم نیلز بوبولین. نکته جالب اینجاست که کار قبلی نیلز طراحی صندلی پرتاب برای خلبان‌های جنگنده بود. یعنی کارش این بود که آدم رو توی لحظه خطر از هواپیما پرت کنه بیرون تا زنده بمونه. حالا انگلاف ازش خواست که دقیقاً برعکس این کار رو برای ماشین انجام بده. طراحی انجام بده که آدم موقع تصادف محکم سر جاش بمونه، از پرت شدن به بیرون خود رو جلوگیری کنه. و نیلز بعد از حدود 1 سال کار کمربند ایمنی 3 نقطه‌ای رو ساخت. همین کمربندی که امروز توی همه ماشین‌های دنیاست. شاید بپرسید چرا اختراع خودش رو مجانی ارائه داد؟ ولوو میتونست این اختراع رو برای خودش نگه داره و ازش پول کلانی به دست بیاره، ولی مدیرهای ولوو تصمیم گرفتن این طرح رو مجانی در اختیار همه شرکت‌های ماشین‌سازی دنیا بذارن، حتی رقیب‌هاشون. این تصمیم یه اصل دیگر رو نشون میده به اسم مالکیت یک کلمه در ذهن مشتری.
این اصل میگه اگه یه برند بتونه یک کلمه مشخص توی ذهن همه دنیا مال خودش کنه، اون کلمه دیگه هیچ وقت ازش گرفته نمیشه، حتی اگر رقباش از همون تکنولوژی استفاده کنن. و با مجانی ارائه دادن این اختراع، اسم ولوو برای همیشه کنار کلمه امنیت و ایمنی حک شد، حتی وقتی بقیه رقبا هم از همین کمربند ایمنی استفاده کردن. مثل یه نونوایی محل که به جای اینکه فقط بگه نونم خوبه یا قیمتم پایینه، میاد آرد اضافه‌ای که داشته رو مجانی بین همسایه ها پخش میکنه. از اون روز به بعد توی ذهن همه محل اون نونوایی میشه همون نونوایی که دلش برای مردم میسوزه. حتی اگه یه نونوایی دیگه هم بعداً همین کارو بکنه، بازم اولین کسی که یادشو میاد همون نفر اوله. شرکت‌های آمریکایی اون موقع پول خیلی بیشتری خرج تبلیغات میکردن و صدها ویژگی مختلف و همزمان تبلیغ میکردن. ولی یه اصل دیگه هم هست به اسم حجم ارتباطات دشمن اصلی پیامه. این اصل میگه هر چقدر حجم و تنوع پیام ها بیشتر باشه، شانس این که توی ذهن مشتری بمونه کمتر میشه. ولوو با بودجه کمتر ولی با تکرار مداوم همون یک پیام ساده تونست وسط اون همه سرصدای تبلیغاتی آمریکایی‌ها جاشو توی ذهن مردم دنیا باز کنه. مثل یه مغازه‌دار کوچیک که پول تبلیغات گسترده نداره، ولی چون یک شعار ساده رو مدام تکرار میکنه، آخرش همون یک جمله سر زبون محل میفته. ولوو سال 1993 یه تصمیم اشتباه گرفت. مدیر عامل اون موقع تصمیم گرفت ولوو رو با یه شرکت فرانسوی به اسم رنو ادغام کنه تا با هم یکی از بزرگترین شرکت‌های ماشینسازی دنیا بشن. از نظر مالی شاید منطقی به نظر میرسید، ولی مردم سوئد و حتی کارمندهای خود ولوو این تصمیم رو دوست نداشتن. اونا حس میکردن دارن هویت سوئدی و همون تصویر امنیت و اعتماد رو از دست میدن. سهامداران مخالفت کردن، کارگران مخالفت کردن و آخرش این تصمیم کنسل شد. مدیر عاملی که 24 سال براش زحمت کشیده بود همونجا استعفای خودشون نوشت. مثل یه لبنیاتی محل که سالها بهش میگفتن تازه و خونگی محصول میده، یه روز تصمیم میگیره با یه کارخونه بزرگ صنعتی یکی بشه. مشتریای قدیمیش میترسن دیگه اون طعم خونگی رو نبینن و ممکنه دیگه نرن اونجا، حتی اگه از نظر مالی این یه تصمیم ایدئال باشه. ولوو تصمیم گرفت به همون هویت ساده اولش برگرده، یعنی تمرکز روی ایمنی و کیفیت. چند سال بعد یه شرکت چینی به اسم جیلی ولوو رو خرید. جالبه که جیلی هوشمندانه عمل کرد و گذاشت تیم سوئدی همون هویت اصلی یعنی ایمنی و طراحی سوئدی رو حفظ کنه. مثل وقتی که یه مغازه قدیمی محل صاحب جدید به دست میاره، ولی صاحب جدید عاقلانه رفتار میکنه و اسم و اعتبار قدیمی مغازه رو خط نمیزنه، فقط سرمایه بیشتری بهش تزریق میکنه. نتیجه چی شد؟ ولوو امروز یکی از معتبرترین برندهای ماشینسازی دنیاست و هنوزم همون کلمه ایمنی توی ذهن میلیون‌ها آدم توی سراسر دنیا رو مال خودش کرده. اگه بخوایم از این داستان چند تا درس ساده برای کسب و کار خودمون بگیریم، اول وقتی بازار شلوغه سعی نکن همه چیز رو با هم تبلیغ کنی. دوم، جاتو توی محصولت نساز، جاتو توی ذهن مشتری بساز. سوم، پیامتو ساده کن و روی یک چیز تمرکز کن. چهارم، سعی کن یک کلمه مشخص رو با کار واقعی مال خودت کنی. فقط الزاماً حرفی تبلیغ کنی تأثیری نداره. پنجم، یادت باشه هر چقدر پیام‌های زیادی همزمان بدی، شانس این که در حافظه مشتری بمونه کمتر میشه. همون جوری که ولوو کلمه ایمیلی رو مال خودش کرد، شما هم میتونید توی کسب و کار خودتون یا خونگی خودتون یک کلمه رو پیدا کنید که واقعا مال خودتون باشه.
خب رسیدیم به آخر داستان. امیدوارم از این داستان خوشتون اومده باشه. اول از همه ممنونم که تا همین لحظه آخر با من همراه شدید. این خودش برای من خیلی ارزشمنده. اگه از این ویدیو یا این سبک محتوا خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید تا من هم متوجه بشم که دارم درست پیش میرم. دوست دارم بدونم شما چه فکری میکنید. پس توی قسمت نظرات برام بنویسید کدوم مغازه یا کدوم کسب و کار توی محل خودتون یک کلمه خاص و مال خودش کرده. و اگر دور و برتون دوستی دارید که به دنیای کسب و کار علاقه داره، این ویدیو رو براش بفرستید تا خانواده وبیکس 24 هر روز بزرگتر بشه و ما هم انرژی بیشتری بگیریم برای ساختن ویدیوهای بعدی. اگه این داستان رو دوست داشتید پیشنهاد میکنم حتما برید سراغ ویدیوی مستند شکست هایی که سارا بلکلی رو میلیاردر کرد که قبلا توی چنل گذاشتم و این بالا به نمایش گذاشتم. اونجا هم یه داستان واقعی دیگه از یه دختر موفق دیگه است که درس‌های تجاری خیلی خوبی توش هست. براتون بهترینا رو آرزو میکنم چون لایق بهترینا هستید. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شاد و موفق و سلامت باشید.